سلام دوستان عزیز، به مedi medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های آناتومیمون امروز در مورد Digestive System یا سیستم هاضمه صحبت میکنیم. ما قبلا هم گفته بودیم که ما فعلا فقط بالای عمومیاتشان صحبت میکنیم و ما Digestive System باز در بخش توراکس و ابدومین بسیار با تشریحات بیشتر یا با وضوح باز در مورد ازیا صحبت میکنیم. خب ما در مورد Digestive System امروز صحبت میکنیم یا سیستم هاضمه. ببینید اول در مورد ازی ما صحبت میکنیم چون عمومیاتشان است که سیستم هاضمه شامل چی چیزها می باشه، یعنی کدام چیزها شامل سیستم هاضمه می باشه. در اینجا ما یک تصویر ترسیم کردیم و نظر به این حال میگیم کدام قسمت ها شامل سیستم هاضمه می باشه. ببینید اولین قسمتی که شامل سیستم هاضمه است این قسمت است که به نام چی یاد میکنیم؟ ماوت یا دهن. اولین چیزی که شامل سیستم هاضمه می باشه این می باشه. دومین چیزی که است این ساختمانی است که به نام فارنکس یاد میکنیم. فارنکس یا بلعوم برش میگن. سومین ساختمانی که شامل سیستم هاضمه ما می باشه او عبارت از اسوفاگوس یا میری می باشه. یا میری. ببینید اول دهن است، بعد از او بلعوم شروع میشه، بعد از بلعوم میری است که میری همین قسم میره بالاخره به معده وصل میشه. اینی قسمت میری می باشه که آمد به چی وصل شد؟ به معده یا استومک. استومک هم شامل چی است؟ شامل سیستم هاضمه ما می باشه. بعد از استومک باز چی شروع میشه؟ امعای کوچک یا small intestine. این ساختمان رو شما ببینید، این ساختمان که ازش شروع شده و در داخل هم است، در قسمت داخل می باشه. اطرافش چی است؟ در اطراف از لارج انتستاین است، در قسمت وسطش سمال انتستاین می باشه. پس این ساختمانی که برای سرخ رنگ ما اینجا ترسیم کرده میره به نام چی یاد میکنیم؟ به نام سمال انتستین. و بعد از سمال انتستین چی شروع میشه؟ لارج انتستین است. لارج انتستین. ببینید در کل این ساختمان هاست که شامل سیستم هاضمه می باشه که در سیستم هاضمه یا شامل هستند ماوت، فارنکس، اسوفاگوس، استومک، سمال انتستین و لارج انتستین می باشه. اما بعضی از ارگان ها و غدوات فرعی هم در شامل هستند یا accessory glands and organs در قسمت شامل می باشه. کدام ها هستند؟ یکی این ساختمان است که ساختمان ما برام چی یاد میکنیم؟ به نام لیور یا کبد. لیور یکی این ساختمان است که به نام لیور است که هم در یا اصل این ساختمان های فرعی را که من میگم یا در هضم غذا یا اصل رول دارن، یعنی در هضم غذا چی میکنن؟ کمک میکنن. یکی لیور است، دیگه این است که برام چی یاد میکنیم؟ گال بلیدر. گال بلیدر همون که است در قسمت کبد با این متصل می باشه، با کبد متصل است و این هم در هضم غذا رول داره. و دیگه اینی ساختمان است که به نام پانکریاس است. پانکریاس در کل چندانه شامل می باشد در ساختمان های فرعیشان که هستند. یکی اینی ساختمان است که هم فراموش نکنم که اینی ساختمان است که به نام چی یاد میکنیم؟ به نام salivary glands. salivary glands یا غدوات لعابیه می باشند. چند چیز شامل شد در فرعیشان؟ salivary glands یا غدوات لعابیه که لعاب دهن تولید میکنن، لیور، گال بلیدر و پانکریاس. تمام از در چی رول دارن؟ در هضم غذا رول دارن. خب ببینید زمانی که شما از غذا استفاده میکنید، غذا در قسمت دهن توسط نمی salivary glands که می باشه غدوات salivary glands یا غدوات لعابیه ما که هست توسط چی میشن؟ مرطوب میشن و در خود می سلایوا یا در می لعاب دهن که است در بعضی انزایم ها موجود است که در هضم غذا رول دارن. یعنی پروسه هضم از کجا شروع میشه؟ از دهن شروع میشه. از این قسمتی مرطوب میشه، پروسه هضم شروع میشه، بعد از غذا به بلعوم او را به طرف میری میرانه، از میری یا اسوفاگوس میره به قسمت استومک. در استومک چی میشه؟ استومک باز اینمی غذایی که از این غذا را بالاخره تبدیل میکنه به گاستریک جوس. گاستریک جوس یا جوس
معده تو که مانایشان کنیم این قسم مانامیته. گاستریک معده را میگن، کلمه یونانی است. و بعد از اون ببینین یا گاستریک جوس یا به شکل کایم یعنی تبدیلشان میکنن. کایم چی رو میگن؟ به شکل کایم یا تبدیل میکنن. کایم غذای نیمه جامد را به نام کایم میگن، یعنی نیمه جامد نیمه مایع است. او را به نام چی یاد میکنیم؟ به نام کایم یاد میکنیم که بعد از او غذاهایی که در قسمت معده موجود است و همچنان اینمی کایم که در این قسمت موجود است ایمه به کجا؟ به اسمال انتستین. بعضی غذاها هم در این قسمت موجود میباشه، یعنی تمامش خو معده هضم نمیکنه، بعضیاش هضم میکنه، دیگه قسمت را که نمیتونه میره به قسمت اسمال انتستین. در اسمال انتستین که است کایم و اینمی غذایی که مونده در این قسمت باز ایجا هضم و جذب در اینجا صورت میگیره. یعنی ببینین یکی خوب پروسه هضم در اینجا شد، اینا باز پروسه هضم در امعای کوچک هم صورت میگیره. چه قسم در اینجا پروسه هضم صورت میگیره؟ توسط اینمی صفرایی که از قسمت چی میه؟ از قسمت کبد میه یا از قسمت لیور میه و توسط مواد دیگه انزایم هایی که از طرف پانکریاس میه یا در قسمت اسمال انتستین یا اونمو امعای کوچک افراز میشن. در این قسمت یا هم باعث میشن که غذاها را هضم کنه و بعد از اینکه هضم شد وظیفه دیگه اسمال انتستینی است که غذاها در این ساحه جذب میشن. غذاها از طریق بلاد ویزلز، غذاها از طریق چی؟ غذاها از طریق بلاد ویزلز یعنی اوعیه های خون و همچنان از طریق لیمفاتیک ویزلز یا اوعیه های لنفاوی که ما در درس قبلی براتون گفته بودم که چه قسم اوعیه های لنفاوی جذب میکنه. مثلا ویتامین ها را که ما گفتم A, D, E, K یا بعض چیزهایی که منحل در شحم هستند که توسط لیمفاتیک ویزلز و جذب میشن. و در کجا جذب میشن؟ در این اسمال انتستین یا امعای کوچک جذب میشن. بعضی داریم لارج انتستین، اینجا که پروسه هضم و جذبش خلاص شد میان در قسمت لارج انتستین یا امعای بزرگ. در امعای بزرگ ما که هست بعد از اون در اینجا چی چیزها جذب میشه؟ در این قسمت فقط واتر یا آب و الکترولیت جذب میشه. یک الکترولیت کنیم سدیم، پتاسیم، یاس و دیگه این واتر که آب است در این قسمت یا جذب میشن. در کجا؟ در قسمت لارج انتستین. بعد از اینکه امعای بزرگ یا را جذب کرد چیزهای اضافه را بالاخره از طریق رکتوم یا از طریق معقد، بعد از او بالاخره رکتوم است، بعد از او انس یا معقد است، از این طریق بالاخره به شکل مواد غایطه را خارج میکنه. این بود معرفی دایجستیو سیستم که ما امروز در مورد معرفیشان صحبت کردیم. ببینین هر کدام از این خیلی گپ داره. مثلا کبد لوب ها داره، لوبیول ها داره، چه قسمی مواد یعنی همین صفرا رو تولید میکنه، تمام از این مکانیزم داره. اوعیه هایی که در این ساحه است و همچنان همین قسم بخش هایی که معده می باشد، تمام از این باز ما در بخش های مربوطهش که در توراکس و در قسمت ابدومن می باشه در اون قسمت بازیار ما میخوانیم. خب فعلا فقط یک معرفیشان کردیم که دایجستیو سیستم چیست، چی کارها را میکنه و کجاها شامل دایجستیو سیستم میشه. این بود درس امروزی ما دوستان عزیز. خدا کنه که شما یک چیز را آموخته باشین و به داشتهای طبی شما شده باشه. تا بعد خداوند یار و مدد کنه.